وداعا للعلاج بالمضادات الحيوية المعروفة بالأنتيبيوتيك الكيماوية، وأهلا بالطب البديل. هنا في طهران يوشك هذا الخبير عن إزاحة الستار عن مجموعة أدوية طبيعية لعلاج أمراض التهاب الجيوب الأنفية والصداع المزمن والحساسية والربو والتهاب المفاصل وغيرها، كل ذلك في مستخلصات عشبية أعطته الطبيعة مكوناتها. تقریبا 10 سال پیش من به یه سینوزیت خیلی بدی مبتلا شدم و بر اساس اون تحقیق کردم که چجوری میتونم اینو معالجه بکنم که مشخص شد که فقط با آنتی بیوتیک میشه معالجهش کرد و منم کسی بودم که زیاد داروهای شیمیایی استفاده نمیکردم و بر اساس اون مجبور شدم که یه چیزی رو درست کنم، محلول گیاهی رو درست بکنم که بتونه من رو معالجه بکنه و این انجام شد. بعد از مدتی من رو دوستان دیگه هم اینو امتحان کردم. تجارب الباحث علي أكبر على هذا الدواء استمرت لأكثر من 10 أعوام، وجرب الوصفة أكثر من 3000 شخص من أقرباء علي أكبر ومعارفه من مختلف الأعمار. الجامعات الطبية الحكومية في إيران صادقت على أن هذا الدواء غير مضر، والبحوث اليوم قائمة على إثبات نجاعته في علاج الأمراض. حدود 5 سال هم هستش که با در واقع محصولات آی نیکوسفت در واقع آشنا شدم و برای موارد مختلف تجویز کردم. به حمدالله هیچ مشکل خاص، عوارض جانبی خاصی نداشتیم. توی زمینهای مختلف، بیماریهای مختلف الحمدلله نتایج خیلی خوبی داشتیم. ما مخصوصا مهمترینش که بحث سینوزیت مزمن، بالای 1000 نفر رو درمان کردم. من موردی نداشتم که بیاد بگه من نتیجه، شاید گفت مثلا نتیجه کم گرفتم که ما بهش توصیه کردیم که درمان رو ادامه بده و با ادامه درمان نتیجه بهتر میشه، ولی اکثرا نتیجه خوبی داشتش. کسی من اصلا موردی نداشتم که بگه من نتیجه نگرفتم. المميز في الأمر أن من جرب هذا العلاج الطبيعي بدأ ينصح المعانين من تلك الأمراض المزمنة والمستهلكين للأدوية الكيميائية بتناوله، خاصة وأن هذا العلاج ليس له أعراض جانبية، حيث سارع البعض إلى التحدث لنا عن تجربته مع الدواء الجديد. 4 سال بودش که مشکل ترشحات پشت گلو داشتم و باعث شدش که حالتهای خیلی تقریبا بتون یه ترشح روانی واسم به وجود بیاره که صبح معمولا مشکل ترشحات پشت گلو زیادی داشتم. يقول مخترع الدواء إن هذا العلاج سيغير العالم قريبا، ويصفه كل من تداوى به بمعجزة القرن. أثبت الطب البديل نجاعته في علاج أمراض قيل أنها استعصت على الطب الحديث، وإذا نجح هؤلاء في اختباراتهم على هذا الدواء سيمثل ذلك نقلة نوعية في تاريخ العلاج. عباس نشاب، تلفزيون الكوت، طهران.